سلام دوستان، به گنجینه دارودرمانی خوش اومدید. قصد دارم در خصوص انسید ها یا مسکن ها یا ضد التهاب های غیر استروئیدی صحبت بکنم. استروئیدی هایی که همون کورتیکو استروئید ها یا همون کورتون ها هستن، غیر استروئیدی هم هممون میشناسیم مثل بروفن، دیکلوفناک، مفلامیک اسید، ناپروکسن و بقیه موارد. در مورد مکانیسم و اینکه چگونه اینا اثر میکنن من بحثی ندارم، هممون میدونیم. بیشتر در مورد افتراقهای اندیکاسیون این داروها میخوام صحبت بکنم، اینکه مثلا یه بیمار قلبی کدوم رو میتونه استفاده کنه، کدوم رو بهتره استفاده نکنه، یه کسی که آرزوی گوارشی از قبل داره بهتره کدوم استفاده بکنه، کدوم استفاده نکنه. بیشتر یه سری نکات تو این زمینه من جمع‌آوری کردم که به اختصار سعی میکنم که به همه اینا اشاره بکنم. مهمترین عارضه‌ای که برای انسیدها ازش اسم برده میشه عارضه گوارشیه که با تهوع، استفراغ، دردهای شکمی خودش نشون میده و خب به صورت نادر حتی میتونه باعث زخم‌ها و سوراخ شدگی یا پرفوره شدن دیواره گوارشی هم بشه. من یه اسم رمزی رو درست کردم از عارضه کم، همون عارضه گوارشی، به سمت زیاد. یعنی هر چی که پیش میریم این عارضه گوارشی بیشتر میشه. بدن تاپ، ببینید بدن تاپ: بروفن، دیکلوفناک، ناپروکسن، تولمتین، ایندومتاسین و پیروکسیکام. حالا کسی که عارضه گوارشی داره دیگه از اون قسمت تاپ نمیتونه استفاده کنه، چون هر چی به سمت پیروکسیکام میریم عارضه گوارشی بیشتره دیگه. بیشتر باید از اون اسم رمز بدن یعنی بروفن، دیکلوفناک و ناپروکسن استفاده بکنه. حالا در خصوص اینکه بعضی از انسیدهای ما مسکن‌ها انتخابی هستن و اونا بهتر در عارضه گوارشی تحمل میشن مثل سلکوکسیب هم خیلی وارد نمیشیم، بحثی نداریم، ولی باید بدونیم که سلکوکسیب و یه سری از داروهایی که انتخابی تر سیکل اکسیژناز 2 رو مهار میکنن برای کسایی که عارضه گوارشی دارن خب ترجیحش بهتر هستش، مثل دیکلوفناک. حالا بین اونهایی که هممون فکر میکنیم غیر انتخابی هستن ولی دیکلوفناک و ملوکسیکام انتخابی تر عمل میکنن، پس اینا میتونن عارضه قلبی بیشتری داشته باشن. حالا چرا توی بحث عارضه قلبی بهش اشاره میکنم. دومین عارضه‌ای که برای انسیدها ازش یاد میشه در واقع عارضه قلبی هستش. این که میگم کسی که هایپرتنشن داره یا فشار خون بالایی داره و نباید انسیدها رو خیلی راحت استفاده کنه کاملا درسته. چرا؟ چون که همونطور که میدونیم کسایی که در واقع فشار خون بالایی دارن نسبت به مسائلی که باعث ایجاد لخته خون میشه یا توی بحث‌های فاکتورهای انعقادی نقش داره در واقع حساس هستن. پس داروهایی که دخیل و تداخل داره با این داستان باید با احتیاط مصرف بشه. حالا کسایی که مشکلات قلبی دارن اتفاقا داروهای مسکن انتخابی مثل سلکوکسید، دیکلوفناک و حتی یه مقدار بروفن و ملوکسیکام رو نباید مصرف کنن. چرا؟ چون که اینها وقتی سیکل اکسیژناز 2 شون مهار میشه، درسته که عارضه گوارشی کمتری داره ولی بیشتر جریان رو به سمت سیکل اکسیژناز 1 پیش میبرن و تولید ترومبوکسان بیشتر میشه. ترومبوکسان هم به عنوان یک فاکتور انعقادی، یعنی در واقع توی فاکتور و اون لخته شدن خون میتونه نقش خوب و مثبتی رو داشته باشه. حالا اگر طرف خودش مشکل انعقادی داشته باشه، مشکل فشار خون داشته باشه، قبلا سکته قلبی یا مغزی کرده باشه، کلا در واقع CVD یا اون کاردیوواسکولار دیزیز رو داشته باشه، این میتونه در واقع منجر به تولید بیشتر ترومبوکسان و افزایش خطر لخته شدن خون بشه. پس کسایی که مشکلات قلبی عروقی دارن حواستشون باشه که انسیدها، به خصوص انسیدهای انتخابی مثل سلکوکسیب ها، مثل دیکلوفناک و بروفن رو باید با احتیاط بیشتری استفاده کنن. عارضه بعدی که برای انسیدها ازش یاد میشه عارضه کلیوی هستش. کسایی که مشکلات کلیوی دارن، مشکلات نفروپاتی دارن، خب قاعدتا باید با احتیاط بیشتری استفاده کنن و اگر بخواد عارضه نشون بده به صورت اختلال الکترولیتی، ازوتومی در واقع پررنال در واقع خودش رو بارز میکنه. حالا اینکه ازوتومی پررنال هست توی صحبت‌های بعدی حتما بهش اشاره میشه. اختلالات الکترولیتی بیشتر از همه هایپرکالمی یا زیاد شدن پتاسیم خون رو به همراه خواهد داشت و کراتینین و بیوین هم توی خون زیاد میکنه. پس اگر این عامل ها زیاد شد نشون میده که یک عارضه کلیوی رو این انسیدها به همراه داشته که باید در ادامه یک مدیریت درمانی و دارویی بهتری رو براش داشته باشیم. خب بیشترین عارضه کلیوی بین انسیدها هم مربوط به
ایندومتاسینه. پس باید حواسمون باشه مثلا چون بهترین داروی انسید برای مثلا نقرس، کسی که اسید اوریکش بالاست، ایندومتاسینه، اگر یه دفعه دیدیم که عارضه کلیوی داره یا در ادامه عارضه کلیوی نشون داد، باید یک مدیریت درستی رو برای ادامه ایندومتاسین داشته باشیم. حالا اینکه عارضه کلیوی دلیلش چیه، حالا دوستانی که تو جامعه پزشکی در واقع فعال هستین، مخصوصا پزشکان و داروسازان، این مربوط به مهار پروستاگلندین هستش. حالا اینکه مهار پروستاگلندین به چه صورتی، اینم در واقع توی صحبت‌های بعدی حتما به صورت خاص‌تر بهش اشاره می‌کنم. بدونیم که برای انسیدها خیلی عارضه کبدی جدی رو ازش یاد نمی‌کنن، ولی کسایی که مشکلات سیروز دارن، سیروتیک هستن، قطعاً باید با احتیاط بیشتری استفاده کنن. ولی کسایی که سیروتیک نیستن ولی مشکلات کبدی دارن، خیلی از داروها مثل به عنوان انسید رو میتونن استفاده کنن، ولی خب باید تحت کنترل در واقع گروه پزشکی باشن. عوارض CNS هم داره، مثل سردرد، سرگیجه، وزوز گوش که حالا همون تینیتوس هستش، که بیشترین انسید هم که اون وزوز گوش رو داره در واقع آسپرین هست. اتفاقا توی یک برنامه میخوام در مورد داروهایی که روی وزوز گوش تاثیر دارن هم به صورت خاص و جداگونه صحبت بکنم. خب مسئله دیگه ای که برای انسیدها اهمیت داره تداخلاتشونه. یکی از مهمترین تداخلاتی که برای انسیدها یاد میشه تداخلات با وارفارینه. همه ما میدونیم که انسیدها باعث میشه که خون رقیق تر بشه و ریسک خونریزی بیشتر بشه. حالا کسی که خودش داره وارفارین استفاده میکنه یه جورایی های ریسک برای خونریزی، پس اگه در کنار انسید باشه میتونه خیلی در واقع تداخل ماژوری رو ایجاد بکنه که باید تحت نظارت تیم پزشکی باشه. نتیجتا برای کسایی که مشکلات حالا سردرد دارن یا به هر دلیلی میخوان یک مسکن استفاده کنن، مسکن انتخابی برای کسی که وارفارین استفاده میکنه استامینوفنه که حالا ماکسیموم تا 2 گرم بهتره در روز با کنترل و مانیتور INR استفاده بشه. تداخل مهمی که انسیدها دارن، یکی از تداخل‌های مهمش با لیتیومه. کسایی که مشکلات سایکوز یا دو قطبی رو دارن یا مانیک هستن یا به هر دلیلی لیتیوم رو مصرف میکنن، چون لیتیوم پنجره درمانی خیلی کوتاهی داره و انسید میتونه باعث افزایش غلظت لیتیوم توی سرم پلاسمایی بشه، پس نتیجتا کسایی که لیتیوم مصرف میکنن اگر کنارش انسید استفاده کنن میتونه باعث سمیت لیتیوم و اثرات توکسیک در واقع لیتیوم باشه که باید احتیاطات لازم انجام بشه. یکی از موارد دیگه‌ای که معمولا بهش خیلی اهمیت داده نمیشه اینه که انسیدها میتونه تداخل با داروهای ضد فشار خون داشته باشه. یعنی اثرات ضد فشار خون یا هایپرتانسیوی در واقع داروها رو کم میکنه. متوجه هستید؟ یعنی اینکه حالا اگه خیلی کوتاه بخوام اشاره بکنم دلیلش چیه، باز هم برمیگرده به همون پروستاگلندین ها. چون وقتی یک نفر داروی انسید رو مصرف میکنه، مثلا دیکلوفناک یا بروفن رو مصرف میکنه، به واسطه اینکه پروستاگلندینش مهار میشه، اون شریان آوران توی نفرونهاش گشاد میشه و این گشاد شدن، یعنی در واقع چون تنگ میشه، چون پروستاگلندین باعث گشاد شدنش میشه، وقتی که این دارو رو مصرف میکنه این تنگ میشه. وقتی که تنگ میشه باعث میشه که از اون طرف رنین و آنژیوتانسین بیشتری ترشح بشه و اثرات ضد فشار خونی داروهای مثل همون ایس اینهیبیتورها یا مهار کننده های یا رسپتور آنژیوتانسین رو کمتر میکنن. چیزی که اهمیت داره اینه که توی شیردهی و حاملگی این داروها در واقع به چه صورت هستن. اولندش که باید اشاره بکنم که داروی ارجح به عنوان مسکن 100% استامینوفنه، ولی اگه استامینوفن به هر دلیلی منع مصرف داشته باشه یا اینکه درمان در واقع اون مشکل شخص باردار یا شیرده نباشه، یک سری داروها با رعایت احتیاطات قابل استفاده است. اولا اینکه تکلیف خودمون رو با بحث بارداری مشخص بکنیم. توی 3 ماه اول تحت نظارت پزشک درمانگر و توی 3 ماه سوم هم باز هم با احتیاطات خیلی ویژه در واقع ممکنه که برای مثلا 1 روز یا 2 روز اونم بعضی از انسیدها مثل بروفن یا دیکلوفناک قابل استفاده باشه. حالا این که میگن که توی 3 ماه سوم مخصوصا منع مصرفش حالا مطلق نیست ولی باید با احتیاط استفاده بشه، به خاطر اینه که در واقع ممکنه که باعث
اولیگو هیدرو آمنیوتیشه، چون کسایی که مثلا مایع آمنیوتیکی که هستش باعث کم شدن حجم این مایع بشه و خب برای جنین میتونه خطرناک باشه. شما میدونید خب یک نقش بسیار حیاتی برای حفظ جنین داره و برای 28 هفته به بعد این نقش هم پررنگتر و پررنگتر میشه و اگر که یک نفر بخواد این دارو مصرف بکنه باعث کاهش حجم این مایع میشه و میتونه خطرناک باشه. نکته دیگه که وجود داره اینه که توی جنین معمولا اون شریان آئورتش و شریان ریوی یک کانالی داره که این کانال بازه و باعث میشه که این دوتا خون با هم مخلوط بشن که وقتی که جنین حالا به مرحله میرسه که باید به دنیا بیاد و وارد در واقع دنیا میشه، این بسته میشه و خب دیگه این خون شریانی ریوی و آئورت که قاطی نمیشه با هم دیگه. ولی اگر که خانم باردار قبل از در واقع زایمان این دارو رو مصرف بکنه، متاسفانه این میتونه باعث بسته شدن این کانال بشه و در واقع بسته شدن زودرس هستش. حالا از همین خاصیت استفاده کردم برای این نوزادایی که به دنیا میان و این کانالشون بسته نمیشه، معمولا بروفن، حالا گاهن استامینوفن، البته ایندومتاسین هم قابل استفاده است و باعث میشه که با 3 دوز در 3 روز این داروها باعث میشه که این کانال بسته بشه. که حالا اگر بروفن معمولا حالا چویس پزشکان فوق تخصص در واقع نوزادان یا قلب اطفال هستش، با دوز در واقع 10 میلی گرم پر کیجی در روز اول و روز دوم سوم 5 میلی گرم پر کیجی به صورت تک دوز در واقع باعث میشه که این کانال بسته بشه. در شیردهی هم بازم عرض کردم که گزینه انتخابی و مهم ما استامینوفن هست، ولی اگه بازم استامینوفن تاثیر نذاره در ردای بعدی دیکلوفناک و ایندومتاسین هست که به صورت کوتاه مدت میتونه استفاده بشه. دوستان، ناپروکسن و دیکلوفناک معمولا عوارضشون مثل همه، ولی دیکلوفناک به واسطه اینکه انتخابی تر هست و از یه طرف نیمه عمرش کمتره، چون باید دوز بالاتری استفاده بشه، پس معمولا با دوز بالاتر میاد کنار ناپروکسن و عوارضشون مشابه همدیگه میشه. نکته دیگه که باید بهش اشاره کنم اینه که برخلاف تصورات عوام که میگن که باعث انسایت ها یا این مسکن های غیر استروئیدی باعث پوکی استخوان میشه، خیر، اتفاقا توی دوزای بالاتر میتونه باعث حفظ و محافظت از استخوان بشه، چون پروستاگلندین ها باعث تخریب استخوان میشن و اگر در واقع این انسایت ها با مهار پروستاگلندین رو با دوز بالا تجویز بشه، باعث میشه که یک خاصیت محافظتی برای استخوان ها هم داشته باشیم. خب در مورد دوزها به صورت یک صحبت جداگونه، این که آسپرین حداکثر دوزش باید چقدر باشه یا بروفن و ناپروکسن حداکثر دوزش باید چقدر باشه، جداگونه صحبت میکنم، ولی 3 تا نکته مهم هم هستش که به خیلی اختصار بهش اشاره بکنم. یکی این که حواسمون باشه کسی که به عنوان فشار خونی داره داروهای مثل کاپتوپری یا لوزارتان که در واقع مهار کننده های رسپتورهای آنژیوتانسین یا ایس اینهیبیتور هستن، در کنارش یک دیورتیک هم به عنوان یک ادرار آور داره استفاده میکنه، اگر که انسایت هم استفاده بشه به شدت میتونه عارضه کلیوی داشته باشه، چون تمام اینها برونده ادراری رو کم میکنن، جی اف آر رو کم میکنن و میتونه در واقع خاصیت نفروپاتی داشته باشه که باید حواسمون به این 3 تا دارو باشه که در کنار همدیگه این 3 دسته رو استفاده نکنیم. یه نکته دیگه که باید بهش اشاره بشه اینه که چرا استامینوفن تو این گروه نیست. استامینوفن هم میدونیم که اون هم باعث مهار سیکلواکسیژناز میشه، ولی نه تو اون پله و پلکانی که انسایت ها این کارو میکنن، توی پلکان پایینتر. توی پلکان پایینتر باعث مهار، توی این سایت در واقع یه سایت جدایی هست به عنوان پروکسیداز که تو اون سایت پروکسیداز باعث مهار پروستاگلندین ها میشه و به صورت مرکزی. به خاطر همینه که عارضه گوارشی نداره و میتونه بسیار ایمن‌تر و سیف‌تر باشه. به صورت خیلی کلی من در مورد انسایت ها صحبت کردم، ولی به صورت اختصاصی تر حتما توی صحبت های بعدی اشاره تخصصی تری خواهم داشت.